سلام، با بانک تماس گرفتید، بفرمایید. داداش سلام، اونجا بانکه؟ درست گرفتم؟ بله قربان، بانک درست گرفتیم، در خدمتم. اگه کسی برای خرید ماشین وام بگیره قسطاشو نتونه پرداخت بکنه بعد از چند وقت، مگه شما نمیایید در منزل ماشینشو مصادره کنی؟ بله قربان، یه چیز خیلی طبیعیه. وقتی شما برای خرید خودرو از بانک وام میگیرید و نمیتونید اقساطتون رو پرداخت کنید، خب مسلما بانک هم خودروی شما رو مصادره میکنه. قربون دهنت، گل گفتی. من الان چند وقت وام ازدواج گرفتم، قسطاشم نمیتونم پرداخت کنم، پرداخت نکردم. میخوام ببینم چرا شما نمیاین. آقا برای چی میخندی عزیز من؟ چرا نمیاین؟ پاشین بیاین دیگه. داداش داری جدی حرف میزنی؟ آره من دارم جدی حرف میزنم، پاشین بیاید دیگه، خسته شدم من بابا.